همراهان کافه کتابی عزیزمون، من هانی عزیزی هستم و امروز قراره با هم فصل 1 و 2 کتاب خلق رفتارهای ماندگار رو بشنویم. ممنون که همراهیمون میکنیم. بریم برای شنیدن فصل 1 کتاب. فصل اول، حقایق تغییر ناپذیر تغییر رفتار. مارشال در ابتدای این فصل برای ما از مراحل اجرایی کمک به مراجعانش توضیح داده. مارشال میگه بیش از 35 ساله که در مقام مربی اجرایی به مدیران موفق کمک میکنه تا تغییرات مثبت پایداری تو رفتارشون ایجاد کنن. روند کمک کردن مارشال خیلی واضحه. اون میگه که اول با اطرافیان و ذی‌نفعان مراجعه صحبت میکنه و ازشون یه سری اطلاعات حیاتی رو میگیره. مارشال میگه از اینجا به بعد کار من خیلی راحت میشه. به مراجعانم کمک میکنم تا تو تغییر مثبت و ماندگار رفتاری که بر پایه نظر این اطرافیانی هست که معرفی کردن موفق بشن. ذی‌نفعانی که خود مراجعین اونا رو انتخاب میکنن. اگر این مراجعین تو تغییر رفتارشون موفق بشن، مارشال هم دستمزدش رو میگیره. ولی در غیر این صورت پولی بهش پرداخت نمیشه. مارشال میگه از اونجایی که من در تمام طول مسیر با مراجعینم هستم و به اونا گوشزد میکنم که تو راه موفقیت خودشون بمونن و به خود قبلیشون برنگردن، احتمال موفقیت این پروژه خیلی زیاده. ولی این کار از اهمیت 2 حقیقت تغییر ناپذیره که میخوایم اونا رو با هم بشنویم. حقیقت اول، تغییر رفتار چشمگیر بسیار دشوار است. آغاز تغییر رفتار خیلی سخته. حتی موندن تو مسیر تغییر هم سخت‌تره. و از همه سخت‌تر هم ماندگار کردن این تغییر ایجاد شده است. در واقع میتونیم بگیم تغییر رفتار تو بزرگسالان سخت‌ترین کار برای بشر دارای شعوره. اگر فکر میکنید که درباره سختی این کار داره مبالغه میشه، بیایید به پرسش‌های زیر پاسخ بدید. اولیش، چه چیزی رو میخواید تو زندگیتون تغییر بدین؟ این چیز میتونه مهم باشه، مثل وزن شما، شغل شما یا زندگی حرفه‌ای شما. میتونه هم کم اهمیت باشه، مثل تغییر دادن حالت موهاتون یا افزایش دفعاتی که به مادرتون تلفن میزنید. سوال دوم اینه که چند وقته که وضع به همین روند داره پیش میره؟ چند ماه یا چند ساله که صبحها از خواب بلند میشید و جمله شبیه این عبارت رو با خودتون زمزمه میکنید؟ امروز دیگه تغییری صورت میپذیره. و سوال سوم، چقدر کارساز بوده؟ به عبارت دیگه، میتونید به لحظه معینی اشاره کنید که تصمیم به تغییر چیزی تو زندگیتون گرفتید و یه مرتبه عمل کردید و حتی نتیجه هم براتون رضایت بخش بوده. این 3 سوال با 3 مشکلی که در انجام این تغییر واسه زندگی ما وجود داره مطابقت دارن. اولیش اینه که نمیتونیم بپذیریم که به تغییر نیاز داریم. احتمالاً آگاهیم ولی با توجیه منطقی بهانه‌های مفصلی برای خودمون شرایط انکار رو ایجاد میکنیم. دومیش اینه که از قدرت ساکن بودن و لختی آگاهی نداریم. ما اگر انتخابی هم پیش رو داشته باشیم، ترجیح میدیم هیچ کاری نکنیم. به همین علته که پاسخمون به پرسش چند وقته وضعیت به همین رونده معمولاً جوابش به سال بیان میشه تا به روز. علت این که ما هرگز فرایند تغییر رو آغاز نمی کنیم این ساکن بودنه. تلاش فوق‌العاده‌ای باید داشته باشیم که انجام دادن کاری رو در منطقه راحتیمون کنار بذاریم و وارد یه شرایط دشوار بشیم تا نتیجه رو بخوایم تغییر بدیم. و سومی، اینکه نمیدونیم تغییر رو چجوری اجرا کنیم.
بین انگیزش و شناخت و توانایی تفاوت وجود داره. برای مثال ممکنه که انگیزش کاهش وزن رو داشته باشیم ولی از شناخت تغذیه و توان آشپزی برای طراحی و پایبندی به رژیم غذایی مؤثر برخوردار نباشیم. یا برعکس، شناخت و توانایی داریم ولی انگیزه نداریم. نویسنده کتاب یعنی مارشال میگه که من خودم اولین تغییر رفتار قاطعانم تو بزرگسالی رو به یاد دارم. بذارید منم یه خلاصه ازش رو براتون بگم. مارشال میگه سرم از زمان دبیرستان یه کمی تاس بوده ولی اون زمان واقعیت رو نمیپذیرفته. هر روز صبح جلوی آینه میرفته و چند تا تار مویی رو که داشته یه جوری مرتب میکرده تا جاهای تاس سرش رو بپوشونه. حتی وقتی آرایشگاه میرفته از آرایشگرش میخواسته که اینجوری یا اونجوری واسش موهاش رو درست کنه به طوری که کلش مشخص نشه. این روند همینجوری ادامه داشته تا یک روز مارشال به سلمونی میره و خوابش میبره. دیگه هم نمیتونه آرایشگرش از دستورالعملاش پیروی کنه. پس میزنه اونقدر موهاش رو کوتاه میکنه تا دیگه واسه پوشوندن جاهای تاس سرش کافی نیستن. از اون به بعد میتونسته تصمیم بگیره کلاهگیس بذاره و یا واقعیت رو بپذیره. مارشال همین کارو میکنه. میگه از اون روز پذیرفتم که من یک آدم تاس هستم ولی اونقدر هم که فکر میکردم سخت نبود. میگه من از اون به بعد با ظاهرم راحت بودم ولی دستاورد واقعی این داستان اینه که واقعاً تصمیم به تغییر گرفتم و با موفقیت اونو عملی کردم. این کار آسونی نیست. مارشال سالهای سال با نگرانی و دلواپسی و وسواس درباره موهاش زندگیشو سپری میکرده. سالها بر این رفتار احمقانه اصرار میکرده چون که الف نمیتونسته بپذیره تاس شده و ب نفوذ نیروی ساکن بودن ادامه دادن عادت جاریشو به جای تغییر مسیر آسونتر براش میکرده. ولی مزیتی که داشته این بوده که جیم میدونسته چگونه تغییر رو عملی کنه. این ستا همون دلایلیه که یه ذره قبل‌تر براتون توضیحش دادم. حقیقت اول رو با هم شنیدیم. حقیقت دوم چیه؟ حقیقت دوم هیچ کس نمیتونه ما رو به تغییر وادار کنه مگر اینکه خودمون واقعاً بخوایم تغییر کنیم. مثل روز روشنه که تغییر باید از درون آغاز بشه. من مطمئنم شما هم مثل من این جمله رو زیاد شنیدید. ولی مارشال برامون یکم قشنگتر توضیحش داده. پس با اینکه این جمله تکراریه، امیدوارم که با دلا بهش گوش بدید. تغییر رو نمیتونیم به مردم دیکته کنیم و از اونا بخوایم که به یه نحوی انجامش بدن. کسی که از صمیم قلبش متعهد به تغییر نشه، هیچ وقت تغییر نمیکنه. مارشال میگه من این حقیقت ساده رو بعد از 12 سال پرداختن به کسب و کار تغییر یاد گرفتم. اون میگه من حرف مراجعینم رو وقتی که میگفتن برای تغییر کردن متعهدن باور میکردم. ولی عمیق‌تر جستجو نکرده بودم ببینم واقعا راست میگن یا نه. بعد از یه کمی مکاشفه متوجه میشدم که همیشه هم اینطوریایی که خودشون میگن نیست. در این بخش کتاب هم با یک مثال این تغییر رفتار رو برای ما توضیح داده و در ادامه بهمون گفته اگر بخواید همسر بهتری تو خونه و یا مدیر بهتری تو محل کارتون باشید، نه تنها لازمه که راه و روشتون رو تغییر بدید، بلکه مجبورید از همسر یا همکارانتونم تا حدودی چراغ سبز ببینید. اتکا به مردم درجه دشواری تغییر رو به صورت واضحی افزایش میده. و مارشال میگه قبل از اینکه این مطلب رو تموم بکنیم یه جمله آخری هم دارم. این کتاب برای متوقف کردن عادات بد
مانند سیگار کشیدن و اشتیاق آخر شبتون به بستنی نوشته نشده. تو این کتاب نیکوتین و بستنی حوزه هدف نیستن. کتاب درباره تغییر رفتار تو زمانیه که شما بین مردمی هستید که به اونا احترام میذارید و دوستشون دارید و اونا مخاطب هدف شما هستن. فصل دوم شروع میشه. انگیزه های عقیدتی که تغییر رفتار رو در جا متوقف میکنن. اول این فصل درباره یه شهردار نیویورک واسه ما یه مثالی زده که ما ازش گذر میکنیم تا برسیم به موضوع اصلی کتاب. گولدسمیت اینجا به ما میگه که حتی زمانی که تو منافع فردی و اجتماعی تغییر دادن رفتاری خاص هیچ جای تردیدی نباشه، ما در دلیل تراشی برای پرهیز از تغییرات خیلی آدمای نابغه‌ای هستیم. خیلی آسون‌تر و مفرح‌تره که به جای اینکه سعی کنیم مسئله رو حل کنیم، به استراتژی کسی که سعی میکنه این کار رو انجام بدم حمله کنیم. حتی این نبوغ ما وقتی که مسئله به خودمون مربوط میشه خیلی هم قوی‌تر عمل میکنه. زمانی که نوبت به ما میرسه تا رفتاری رو تو خودمون تغییر بدیم، به یه رشته از عقاید متوسل میشیم که برانگیزنده انکار، مقاومت و در نهایت هم خودفریبی هستند. این عقاید از بهانه‌ها هم زیانبارترن. بهانه توضیح دم دستیه که وقتی میخوایم کس دیگه‌ای رو مایوس کنیم پیش میاریم. نه تنها دم دست، بلکه حتی ممکنه یهویی اونا رو از خودمون در بیاریم. مثلا ما ورزش نمی کنیم چون کسل کننده است یا چون خیلی مشغله داریم. به خاطر ترافیک یا موردی اضطراری برای بچه هامون دیر به سر کار میرسیم. به کسی لطمه میزنیم چون چاره‌ای نداشتیم. این بهانه‌ها اساساً اشکال متفاوتشونم اینه که کسی اونا رو باور نمی‌کنه، دقیقاً همون دلیل تراشی ها هستن. ولی دلیل تراشی هایی که در زمان مایوس کردن خودمون مخفیانه تو دلمون نگه می‌داریم و اسمشو چی بذاریم؟ بهانه برای توصیف باورهای درونی که نماینده طرز تفسیر ما از جهان هستن تا اندازه‌ای ناکافیه. بهانه بعد از واقعه توضیح میده که چرا ما کمتر از حد انتظارمون ظاهر شدیم. باورهای درونی ما آغازگر شکست واقعه پیش از وقوع هستن. اونا تغییر پایدار رو با خنثی کردن احتمال وقوع اونا به هم میزنن و ما میتونیم اسمش رو انگیزه های عقیدتی بذاریم. 1. اگر بفهمم حتما انجامش میدم. مارشال میگه که هر اون چیزی که قصد دارم تو این کتاب مطرح کنم کارسازه. نه از نوع بفهمی نفهمی و بگی نگی. واقعا اثر میکنه. پیشنهادهای من به شما کمک میکنه بفهمید چگونه میتونیم شکاف بین خود ایدئال و خود واقعیتون رو پر کنید. ولی این به این معنی هم نیست که شما این کار رو میکنید. مردمی که این نوشته ها رو میخونن بعضی وقتا بهش میگن که همه همینایی که داری میگی رو میدونن. من چیزی تو این نوشته ها نخوندم که از قبل نمیدونستم. این نقد پیشفرض به همه کتاب های نصیحتگره. شما هم حتی ممکنه همین الان همین عقیده رو داشته باشید. نظر من همیشه اینه که درسته، ولی شرط میبندم تو اینجا مطالب زیادی خواهید خوند که قبلا به اونا عمل نکردید. در واقع مارشال از ما میخواد ما چیزایی رو که میخونیم تو زندگی روزمرمون بهش عمل کنیم. کاری که شاید با خوندن هزاران کتاب نصیحتگرانه دیگه انجام ندادیم. مورد دوم اینه که نیروی اراده دارید و تسلیم وسوسه ها نخواهید شد. ما از نیروی اراده و خویشتن‌داری بت میسازیم و نبود اونو مسخره میکنیم. مردمی که از راه نیروی اراده چشمگیر دستاوردهایی دارند و قوی و قهرمان مینامیم.
مردمی که نیاز به کمک یا ساماندهی دارن و ضعیف مینامیم. این یه تلقی احمقانه است. زیرا تعداد اندکی از ما مردم میتونن نیروی اراده خودشون رو اندازه‌گیری یا پیش‌بینی کنن. ما نه تنها تو اندازه نیروی ارادمون مبالغه میکنیم، بلکه نیروی انگیزه های محیطی رو که ما رو به بیراه میکشوننم خیلی دست کم میگیریم. محیط ما ماشین اراده‌کاه با شکوهیه. 3. امروز روز خاصیه. وقتی که میخوایم برای رفتار خطای خودمون بهونه بیاریم، هر روز خدا رو میتونیم روز خاص بنامیم. به خوشحالی‌های ناگهانی و کوتاه مدت تن میدیم و مثلا چون امروز تولدمه یا سالگرد ازدواجمه، مرخصیمه یا روز ملی شیرینیه، مثلا این کار رو انجام میدم. در صورتی که از فردا همه چیز عادی میشه و ما همون فرد منضبط قبلی قراره که باشیم. اما باید بهتون بگم اگر بخوایم واقعاً تغییر کنیم، باید با این واقعیت کنار بیایم که ما مجاز نیستیم هر موقع تقویم جایگزین جذابتری نسبت به روزهای معمولی زندگی پیش رومون رو بذاریم و تلاش کنیم که خودمون رو توجیه کنیم که بلغزیم. این کار ما یه جور بی‌ثباتی لذت طلبانه رو تو ما برمی‌انگیزه و برای تغییر رفتار خیلی گزینه مخربیه. بهتره به گزینه 3 خیلی توجه داشته باشید. 4مین مورد، حداقل از 3 نقطه بهترم. یعنی حداقل از فلانی مثلا بهترم که. در لحظه غم‌انگیز پس از شکست یا زیان به خودمون میگیم حداقل من از فلانی بهترم. به خودمون مجوزی مجانی میدیم به این دلیل که از ما بدتر هم تو دنیا وجود داره. هدف این توجیه ما سهلگیری و پایین آوردن مانع به وجود اومده بر سر راه انگیزش و انضباطمونه. دیگران باید بیشتر از ما تغییر کنن. به این ترتیبه که احساس کاذب مسئولیت رو تو خودمون ایجاد میکنیم. مورد 5، به کمک و ساماندهی نیاز ندارم. یکی از ناکارآمدترین عقاید ما سبک شمردن سادگی و ساماندهیه. اعتقاد داریم داشتن برنامه‌ای مو به مو برای کمک به ما در انجام دادن کارهای بظاهر ساده کسر شأنه. مثلا جراح‌ها یه دستورالعمل ساده مثل شستن دستاشون، استریل کردن وسایل یا از این جور مسائل رو توی چک لیستشون قرار میدن، حس کسر شأنشون میاد و فکر میکنن که این مورد یه جورایی اهانت آمیزه. این واکنشی طبیعیه و ما خیلی باید تلاش کنیم که ازش دوری کنیم. مورد 6، خسته نمیشم و اشتیاقم کمرنگ نمیشه. اول صبح که برای ساعتهای طولانی کار و انجام دادن تکالیفمون برنامه‌ریزی می‌کنیم، معمولا خسته نیستیم. ممکنه احساس شادابی و پر انرژی بودن هم بکنیم. ولی بعد از چند ساعت کار کردن خسته میشیم و به مرز به تعویق انداختن خیلی نزدیک میشیم. هنگامی که برای دستیابی به هدفهامون برنامه‌ریزی می‌کنیم، باور داریم که انرژی ما ته نداره و هرگز اشتیاقمون رو تو طول روند تغییر از دست نمیدیم. ما به ندرت ادعا میکنیم که خویشتن‌داری منبعی محدوده. وقتی که خسته میشیم، خویشتن‌داریمونم رو به کاهش میره. ممکنه در آخر هم ناپدید بشه. تلاش محض در رها نکردن برنامه باعث تحلیل قوا میشه. 7مین مورد، تمام زمان دنیا در اختیار منه. اینجا 2 عقیده متقابل داریم که همزمان تو ذهنمون نگه می‌داریم. 1. زمان لازم برای انجام دادن هر کاری رو بسیار کمتر از حد برآورد می‌کنیم. 2. معتقدیم زمان پایانی نداره و اونقدر زیاده که در آخر به همه هدفها در جهت اصلاح خودمون میرسیم. مورد 8، توجه من منحرف نمیشه
و هیچ چیز غیر منتظره‌ای رخ نمیده. وقتی برای آینده برنامه ریزی می‌کنیم، به ندرت پیش میاد که به برنامه‌های حواس پرت کن و مزاحم هم فکر کنیم. طوری برنامه ریزی می‌کنیم که انگار در دنیای بی‌نقص و کامل زندگی می‌کنیم و قرار تک و تنها به حال خودمون روی کار خودمون تمرکز کنیم. اگرچه این وضعیت به حال خود بودن هیچ وقت تو گذشته رخ نداده، ولی به گونه‌ای برنامه ریزی می‌کنیم که حتما در آینده این برنامه وجود خواهد داشت و ما قطعا به تمام اونایی که نوشتیم پایبند خواهیم بود. گزینه 9، ناگهان چیزی تجلیوار زندگی منو دگرگون میکنه. تجلی تلویحاً به این معناست که تغییر ممکنه در پی ظهور ناگهانی روش‌بینی اراده ایجاد بشه. البته که این اتفاق میفته. فرد معتادی که به آخر خط میرسه، قماربازی ورشکست شده، مدیر اجرایی بدی با تهدید اخراج روبرو شده، تو لحظه‌ای هر یک از اونا تجلی نور رو میبینن. ولی بیشتر وقتا این موضوع ماندگار و چشمگیر نمیمونه. مورد 10، تغییر من ماندگار خواهد بود و هرگز لازم نیست دوباره نگران شوم. بیماری بزرگ غرب اینه. من زمانی خوشحال خواهم بود که ما فکر میکنیم به محض اینکه ارتقا بگیریم دیگه خوشحالیم. به محض اینکه فلان خونه رو بخریم دیگه هیچ ناراحتی تو دلمون وجود نداره. اما هممون میدونیم که اینطوری نیست. مورد 11، بعد از برطرف کردن مسائل قدیمی، مسائل جدیدی وجود نخواهند داشت. حتی اگر بدونیم که هیچ تغییری برای مشکلات ما راه حلی ماندگار فراهم نمی‌کنه، بازم فراموش می‌کنیم. هنگامی که مسئله قدیمی رو از در بیرون میندازیم، مسئله جدید از پنجره وارد میشه. این مورد خیلی گزینه مهمیه که ما معمولاً بهش هیچ وقت توجه نمی‌کنیم. فکر می‌کنیم هر چیزی که حل شد تموم میشه و قرار نیست یه موضوع جدیدی پیش بیاد. به خاطر همینم شوکه میشیم و توقعمون از زندگی زیر سوال میره. مورد 12، به تلاش‌های من منصفانه پاداش داده خواهد شد. از کودکی یه جوری بزرگ شدیم که باور کنیم زندگی قرار منصف باشه و به تلاش‌های شرافتمندانه و کارهای خوب انسان‌ها پاداش بده. وقتی هم که پاداش مناسبی نمیگیریم احساس میکنیم فریب خوردیم. امیدهای برباد رفته باعث آزردگی خاطرمون میشه. بذارید ببینم، شما که فکر نمی کنید زندگی عدالتی داشته باشه. مورد 13، حواس هیچ کس به من نیست. اعتقاد داریم میتونیم گاه و بیگاه به رفتارهای بدمون برگردیم چون مردم خیلی حواسشون به ما نیست. فکر میکنیم عملاً نامرئیم و هیچکس به ما توجه نمیکنه. پس ایرادی نداره یه وقتایی به تغییر رفتار فکر نکنیم و گریز بزنیم به رفتارهای بد قبلیمون. مورد 14، اگر تغییر کنم دیگر اصیل نیستم. خیلی از ماها بر این باور غلط هستیم که نحوه رفتار امروز ما نه تنها مشخصه ماه، بلکه آینه همیشگی خود ثابت و نامتغیر یا به عبارتی خود اصیل ماست. اگر تغییر کنیم به نحوی با اونی که واقعاً هستیم دیگه مطابقت نداریم. ما میتونیم نه تنها رفتارمون بلکه نحوه معرفی خودمون رو نیز تغییر بدیم در صورتی که هنوز خودمون باشیم. و مورد آخر یعنی مورد 15، اونقدر عقلم میرسه که رفتار خودم رو ارزیابی کنم. ما به طور خیلی افتضاحی تو ارزیابی خودمون دقیق نیستیم. اگر به موفقیتی برسیم معمولاً بابت پیروزی به خودمون اعتبار میدیم و به خاطر ضرر و زیانمون شرایط یا مردم دیگر رو سرزنش میکنیم. جالب نیست؟ خودمون پیروز شدیم اما دیگران باعث ضعف و عدم موفقیتمون میشن.
و در آخرین بخش از فصل 2 کتاب بذارید بهتون بگم که اعتماد بیش از حد، لجاجت، تفکر جادویی، سردرگمی، آزردگی خاطر، همه این دلیل تراشی ها که بعضیاشون عمیقند و بعضیاشون هم ابلهانه، هنوز به سوال بزرگتر ما که چرا ما به آدمی که دوست داریم باشیم بدل نمیشیم به طور کامل جواب نمیده. چرا روزی برای بهتر شدن برنامه ریزی میکنیم و بعد در عرض چند ساعت یا چند روز برنامه رو رها میکنیم؟ علتی حتی بزرگتر از پرسش بالا وجود داره که توضیح میده چرا تغییرات مورد نظرمون رو ایجاد نمی کنیم. علتی بزرگتر از کیفیت همه بهانه ها و دلبستگی هامون به انگیزه های عقیدتی. نام این علت هم محیطه. ممنون که تا اینجای کتاب رو با من گوش دادید. ما امروز 53 صفحه از کتاب رو به طور خلاصه با هم شنیدیم. خیلی خوشحالم که در کنار شما بودم و قراره هفته بعدی ما خوانش فصل 3 و 4 کتاب خلق رفتارهای ماندگار. تا هفته بعدی، خدا نگهدار.